سلام دوستا، جور بخیر. وقتتون نمیگیرم، میریم لاتری 2025 امریکا را ثبت نام میکنیم. شما هم یاد بگیرین. نشته میکنیم دیوی لاتری 2025 جا آمد، دیگه سرش کلیک میکنیم. اولین وبسایتی که آمد متوجه باشین این وبسایت، سرش کلیک میکنیم. کلیک کنیم، منتظر میشیم. شما سابسکرایب کنیم چنل. دیگه باز ویدیوهای جدید که انداختم ببینن. دیگه اپلای دیوی 2025 کلیک میکنیم. امیر اولیشه، دومیش دمو قرض نیست که هرچی سر اولش کلیک میکنیم. دوست عزیز، صفحه جدید باز شد. دیگه پایین میریم ببینیم چی هست. یکم معلومات داد درباره لاتری که باید معلومات خود لاتری 2025 است که بچه‌م چی نشته که در کس وقت داره بخونه. دیگه ما سر از کلیک میکنیم. دیگه بازی یگان گپ زده، گفته در کدام کشور تولد شدی؟ بنگلادش، برزیل، چین، پاکستان، نایجیریا، ویتنام. ما میگم در کشورها ما تولد نشدیم. نور میزنیم. گفته آر یو های اسکول، گفته سند صنف 12 داری، بسیار مهم است. میگم یس، سابمیت میزنیم. دیگه منتظر میباشیم که صفحه جدید باز شود. دیگه باش که چی میشه در صفحه جدید، چی میاد دوستای عزیز. دیگه گفته که تبریک باشه، شما میتونین در لاتری 2025 ثبت نام کنین. آفرین، تشکر. خدا کنه چانس یاری کنه که بیادر در لاتری هم برایم. اینجا یک کوتک می دوستا دیگه را متوجه باشین. در حرف کلان میزنیم. دیگه داخل سایت باز میشیم. کوتا که نزنیم نمیشه. اشتباه میکنیم وای 6 دبلیو در حرف کلان تی ام 4 سابمیت میزنیم. صفحه ثبت نام باز میشه. او جانم است، یعنی باز شد صفحه ثبت نام. در اینجا از پیش ما تخلص ما رو خواسته، باید در حرف کلان نوشته کنیم. دوستا متوجه باشیم که اشتباه نشه. پیشتون در حرف کلان تخلص ما نوشته میکنیم. اینجا نام ما نوشته میکنیم. آریا دیگه نام با وسط نداریم، نو میگیم. جنسیت خود انتخاب میکنیم، زن هستی مرد هستی، هر چی که هستی دوست انتخاب کنیم. دیگه تاریخ در کدام ماه تولد شدی، روزش میزنی. دیگه سالش میزنی در میلادی. دیگه انتخاب کردیم. اینجا پیشم اشتباه شد، پایین بزنم. دیگه اینجا گفته در کدام شهر تولد شدی، در کدام ولایت. با ما میگم در کابل شده باشی، در بغلان شده باشی، در بلخ شده باشی. من میگم بلخ. در حرف کلان نشته میکنیم. بله دوستا، بلخ. بعد از او گفته در کدام کشور تولد شدی، کدام کشور با انتخاب میکنم. افغانستان در اول است. این گفته کشور تو چانس داره که در لاتری 2025 امریکا ثبت نام کنم. اونجا نشته است یس دیگه. بعد از او از ما عکس خواسته دوستا. ما عکس از گوگل گرفتیم براتون. اینجا پست میکنمش، اپلود میکنم در این سایت. شما باید بک‌گراندش سفید باشه. در کجا که رفتین یک عکس منظم بگیرین به خاطر لاتری امریکا. اینی هست دیگه. میتونه یک عکس باشه دوستای عزیز. مثلا 3/4 از 4/3. یعنی میتونه یک عکس بگیرین اپلودش کنین. دیگه پاسپورت هم خوب است، از پیش ما نمیخواد. اینجا شهر ما رو خواسته، در کدام شهر زندگی میکنیم. من اشتباه میکنم مزار شریف. دیگه ولایت خواسته، ولایت بلخ. پست کد خواسته. اینجا ما پست کد نمیفهم چی است، نشته میکنیم ایوان چیز است پیش خود. دیگه بلخ پروینس که نشته کنیم. بعد از اون میریم در پست کد، زپ کد یا پستال کد 1901 میزنیم. ایوان خواهمی بود. افغانستان کشور ما. دیگه و بالا ما آدرس های منطقه و کوچه را خواسته. دیگه باش که چی میشه. فعلا خانه زدیم. گفته کجا زندگی میکنی فعلا. افغانستان هستی، ایران هستی، پاکستان هستی، قطر هستی، در جا که زندگی میکنم. من فعلا افغانستان زندگی میکنم. یک شماره تماس میزنم. من از دل خود یک شماره تماس میزنم فعلا. دیگه این ثبت نام به خاطر آموزش ماندیم برای شما که یاد بگیرین. دیگه شماره رو میزنم صفر. یک شماره میزنم دوستا تا وقت چینل سابسکرایب کنین. دیگه جانم است. دیگه بعد از این یک ایمیل آدرس ایمیل میخواد. ایمیلتون از پیشتون فراموش نشد دوستا. خب که بسیار ضرورت است وقتی که اگه در لاتری کامیاب شدین، برنده شدین، ایمیلتون ضروری است. شاید براتون ایمیل دو دفعه اینجا میزنیم دوستا. اینجا زیاد مهم است. اولش که است پرایمری اسکول آنلی. این انتخاب نمی کنیم دوستا. های اسکول نو دیگری این هم انتخاب نمی کنیم. های اسکول دیگری
سومیش انتخاب میکنیم، میگه من سند مکتب دارم 12 پاس است. اگر دوستایی که صنف 12 است سند مکتب نداره تا سال 2025 حتما فارغ میشن واسه من مکتب میگیره و هم گزینه سوم انتخاب کنه. و کسایی که لیسانس هستن یا ماستر و دکترا و چیزا دارن و هم انتخاب کرده میتونن نظر به شرایط خودشان. و اینجا گفته که مجرد است یا متأهل یا گزینه‌های دیگه هم داره. هر کس به نظر و شرایط خود گزینش انتخاب میکنه. و اینجا گفته چند تا فرزند داریم؟ من میگم ندارم، هیچ، خالی میمونم. کانتینیو رو میزنم. بس منتظر میشینیم که صفحه برای ما باشه که چی میگه. دوستم یک جای از پیشم اشتباه شده، بریم ببینیم کجا رو اشتباه کردیم. اینجا خب درست است، پایین بریم. اینجا هم درست است. او مای گاد. خب اینجا دوستای عزیز آدرس منطقه ما رو خواستنه دیگه نشته میکنیم. از پیش ما مونده بودم گذر یا منطقه که یاد میشه. ما اینجا نشته میکنم دروازه بلخ، در حروف کلان نشته میکنم. شما مرجع که میشینین ما آدرستون به نام چی یاد میشه نوشته میکنیم. دیگه دوباره کانتینیو میگیم. این بار ببینیم که چی میشه. این بار که هیچ مشکل نیست، میفهم. کانتینیو. این دوستای عزیز قبول کرد. این حال معلوماتی که دادیم اینجا نوشته کردیم نشان میده برای ما که اشتباه نباشه. اینجا یک دقیقه چک میکنیم دوستا اگه اشتباه بود بس بک میزنیم و دیگه اثر ادیتش میکنیم باز پیش میریم. دیگه یک چکش میکنیم و درست است معلوماتی که نوشته کردیم. این خود میتونی براتون پر کردم. دیگه شما یاد بگیرین. درست است. شماره تماس ما هم ایمیل آدرس ما هم درست است دوستا. دیگه مجرد است هم نوشته است. دیگه اطفالم طفلم ندارم. سبمیت هم میزنیم. گزینه سبز منتظر میباشیم که چی میشه. این دوستا ثبت نام ما به می آسانی بالاخره انجام شد. این صفحه کپی یا اسکرین شات یا پرینت میگیریم پیش خود نگاه میکنیم کدش باشه پیش ما که تا سال 2025 بخاطر چک میکنیم. سابسکرایب کنیم دوستا. خدافظ.